cabin crew take our seats for our next training. سلام، من ساسان هستم و این سومین برنامه از سری برنامه‌های آموزش خلبانی بوینگ 737 هستش. در این برنامه قصد دارم به صورت کاملا خلاصه فلایت پلان رو به شما توضیح بدم و چگونگی و نحوه گرفتن یک فلایت پلان رو به شما آموزش بدم و نکات مهم در فلایت پلان که لازم شما حتما اونها رو یادداشت بکنید رو بهتون توضیح بدم. خب فلایت پلان اولا چیه؟ فلایت پلان مسیر پروازی هستش که شما باید طی بکنید از فرودگاه مبدأتون تا فرودگاه مقصدتون. یک سری شاهراه‌هایی وجود داره به صورت بین‌المللی که این و راه‌ها و شاهراه‌هایی وجود داره که هر هواپیمایی باید از اونا تبعیت بکنه و از این مسیرها مسیر خودش رو طی بکنه. نمیشه که یک خط مستقیم شما بکشید از فرودگاهی که میخواید بلند بشید تا فرودگاهی که میخواید بشینید و این مسیر رو برید، به خاطر اینکه خطرهایی وجود داره از قبیل تصادف شما با هواپیماهای دیگه و یه سری نقاط نظامی ممکنه تو مسیر شما باشه که شما نمیتونید از این نقاط رد بشید. خب به خاطر همین یک سری راه‌های بین‌المللی تعریف شده که شما حتما باید تو مسیر خودتون از این راه‌ها استفاده بکنید تا به مقصد خودتون برسید. برای گرفتن یک فلایت پلان من برنامه سیم بریف رو به شما پیشنهاد میکنم. وقتی وارد برنامه سیم بریف میشید، برنامه‌ای که قبلا گرفتین رو اینجا میتونید ببینید و اگر میخواید برنامه جدیدی بگیرید میتونید روی Create New Flight کلیک بکنید. در قسمت دیپارچر شما باید فرودگاهی رو که میخواید ازش بلند بشید رو بزنید. خب من به عنوان مثال فرودگاه لس آنجلس رو انتخاب کردم که کد فرودگاه‌های آمریکا کلاً با K شروع میشن و فرودگاه لس آنجلس KLAX هستش. خب پس K کیلو لیما آلفا ایکس ری، ببخشید کیلو لیما آلفا ایکس ری، و به فرودگاه مثلا سان فرانسیسکو بریم که اون هم کیلو سیرا فوکسترت اند اسکار هست KFO. خب هواپیمایی که باهاش میخوایم برین رو باید اینجا مشخص بکنید. هواپیمای ما خب بوینگ 737-800 هست. مسیری رو اینجا توی نقشه مشخص کرد که از این مسیر بهترین مسیری که ما میتونیم بریم. شما میتونید از اینجا مسیرهای دیگه ای رو هم انتخاب بکنید. از این قسمت اگر میخواید از رانوی خاصی بلند بشین اینجا میتونید انتخاب بکنید که از این رانوی من میخوام بلند بشم، یا اگر میخواید روی رانوی خاصی بشینید از اینجا میتونید ارایو رانوی خودتون رو انتخاب بکنید. معمولا این بهترین شرایط رو برای شما انتخاب میکنه به صورت اتوماتیک و وقتی شما روی جنریت بزنید فلایت پلان رو به شما میده. خب یه سری اطلاعات اینجا هست. یه شماره پرواز داده به ما، فرودگاه مبدأمون، فرودگاه مقصدمون، نوع هواپیما اینجا مشخصه، باد مشخصه چقدر هست، کاست ایندکس ما اینجا مشخص شده که چقدر هست. شما میتونید روی قسمت بریف پریویو کلیک بکنید و از اینجا به صورت دیتیل این اطلاعات رو ببینید، یا اگر میخواید این رو داشته باشید میتونید به راحتی رو قسمت ویو پی دی اف کلیک بکنید و این اطلاعات رو ببینید. وقتی روی پی دی اف بزنید یه همچین چیزی خواهید گرفت. شما اینجا باز ما میتونیم ببینیم که ما از فرودگاه لس آنجلس به فرودگاه سان فرانسیسکو خواهیم رفت با بوینگ 738 که همون 737-800 هست. چیزایی که اینجا شما لازم دارید بدونید مقدار
زیرو فیول ویت شما هستش که 57/2. اینو یادداشت بکنید لطفاً. شما کاست ایندکس مهمه براتون در این قسمت که کاست ایندکس ما 23 هست. اینو لطفاً یادداشت بکنید. average wind مهمه برای ما که 308 و 41 هست، به معنی اینکه از 308 درجه باد داریم ما با قدرت وزش با سرعت 41 نات. عدد بعدی که برامون مهمه جمع این دوتا هستش که به ما مقدار ریزرومون رو میده. اینجا اولی 0، پس فقط دومی رو داریم که 1/031 هست، پس همون 1 در نظر میگیریم ریزرومون رو 1/0. بلاک فیول شما مهمه، این رو یادداشت باید بکنید. دیگه در قسمت پایین صفحه 4 وقتی میاین، این تو همه فلایت پلن ها TOC هستش که نقطه اوج شما رو به شما نشون میده. اطلاعاتی که شما توی بالاترین ارتفاع خودتون خواهید داشت رو اینجا نشون میده که FL ما یعنی ارتفاع حداکثری ما 320 هست، به معنی اینکه تا 32,000 پا ارتفاع خواهیم گرفت. این رو لطفاً یادداشت کنید. خب مقدار باد و جهت باد، اونجا سرعت باد 56 نات هست از جهت 307 درجه تو قسمت ارتفاعمون، و در ارتفاع حداکثری ما بالاترین ارتفاعمون درجه حرارت منهای 45 درجه است، منفی 45 درجه هست، minus 45. اینها رو هم لطفاً یادداشت بکنید. تمامی اینها لازم خواهد بود برای ما. خب یه سری اطلاعات دیگه هست. فرودگاه مبدأتون، فرودگاه مقصدتون اطلاعاتشو داره که اینها فعلا برای تنظیمات اولیه FMC یا فلایت منیجینگ کامپیوتر هواپیمای شما لازم نخواهد بود. بیشتر اطلاعاتی که شما لازم دارین در همین صفحه اول هستش. در برنامه آینده من نحوه وارد کردن این اطلاعات به FMC هواپیمای شما رو آموزش خواهم داد تا بتونید یک برنامه پرواز مناسبی رو به هواپیمای خودتون بدین و بتونید از نویگیشن اتوپایلوت خودتون استفاده بکنید. امیدوارم که این برنامه براتون مفید بوده باشه. تا برنامه آینده، خدا نگهدار.